سلام دوستان، روزتون بخیر. امروز در خدمت شما هستم با یه ساندویچ مرغ و قارچ. مواد لازم: 2 عدد نوع ساندویچی، سینه مرغ آب پس شده، 3 عدد جوجه فرنگی، 2 عدد خیارشور، کلم یا کاهو با مقدار لازم، چند عدد قارچ و پنیر پیتزا. خب بعد از اینی که قارچمو با این اندازه خرد کردم، بعد داخلی مایتابه روغن اضافه کردم 2 قاشق، بعد گذاشتم روی گوجا تا داغ بشه. حالا قارچمو بهش اضافه میکنم تا سرخ بشه. اجازه میدیم قارچمون حسابی سرخ بشه. زیرش هم زیاد میکنم تا قارچم آب نندازه، سریع سرخ بشه. بعد از اینکه قارچمون سرخ شد، سینه مرغ رو بهش اضافه میکنم. بعد ادویه، نمک، فلفل سیاه و فلفل قرمز. با هم دیگه خوب مخلوط میکنیم. بعد از اینکه مرغ و قارچمون با هم دیگه مخلوط شد، 3-4 دقیقه بهش زمان دادم تا با هم دیگه مخلوط بشه. بعد پنیر پیتزا رو اضافه میکنم. حالا 1 یا 2 دقیقه دیگه بهش زمان میدم. بعد ساندویچمون آماده است. خب دوستان، اینم از ساندویچمون، ساندویچ مرغ و قارچ آماده شد. به همین راحتی ساندویچ خوشمزه و عالی. هر سوسی که دوست داشتید میتونید نوش جان کنید.